37 روز نخست وزیر بود. با یک ضربه کاراته میزنه روی گردن دکتر بختیار، حنجره دکتر بختیار خورد میشه. البته این خونه بختیار که دیدیم فاجعه است. جلوه ها کردم و نشناخت مرا اهل دلی، منم آن سوسن وحشی که به ویرانه روید. مملکت ما باید یک پارچه بمونه و در دام دسیسه‌های خارجی نیفتن. این خیلی خیلی مهمه. اگر یک گروهی هستن به دلایل مختلف ظلم و ستم و بی احترامی میکنن به بعضی از مناطق، اینها هستن. اینها که برن و خواهند رفت موقعیت عوض میشه و اگه ایرانی قوی باز بمونه در آینده باید همه ما متحد باشیم. مسئله ایران مطرح شد، تاریخ ایران مطرح شد، تمدن ایران مطرح شد. این برای ایران خیلی مهم بود که از تمام، از پادشاهی، از جمهوری، از همه جای دنیا آمدن برای اینکه احترام میذاشتن به فرهنگ ایران، تاریخ ایران. کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، آزاد مرد آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم. ماها فداکاران حقیقی کشور هستیم و برای پایان دادن به این اوضاع ناگوار کمر همت بسته و آماده ایم تا خائنین را به سزای خود برسانیم و پشتیبان حکومت نیرومندی در خور شؤون و عظمت کشور شاهنشاهی باشیم. فریدون فرخزاد، همون شومنی که همیشه پاپیون میپوشید و آهنگای بامزه میخوند. میدونم از پرحرفی من تمام دنیا ناراحتن، ولی اگر حرف رو از من بگیرید من دیگه واقعا هیچ. من شوکه شدم از دانستن اینکه چگونه او رو قصابی کردن. فریدون باید کشته میشد، به این دلیل که فریدون خطرناک بود. فریدون ها خطرناکن به این دلیل که اولا برخلاف جریان حرکت میکنن، دو فقط بحث حکومتی نبود. اگر فرخزاد همون حرفا رو میزد که در آلبرت هال لندن زد، تمام ایران به تکان در میاد. بر چنگیز مغول غالب شده. اینها کی هستند که فرهنگ ایران بر اینها غالب نشه؟ زنده است، اندیشه‌هاش هست. اونهایی که با اسم دموکراسی، با اسم دموکرات میخواهند مملکت ما را به فساد و تباه بکشند، اینها باید چکوب شوند. و شما درد احساس نمی‌کردی و اینا می‌خواستن بزنن که تو درد احساس کنی و برای همین بود مقاطع قطع می‌کردن. چهار تا خط و خاشاک این گوشه ها فیسبوکو باز کردم نگاه کردم و عکسای خوبی ندیدم. شغلم چیه؟ موزیسین. خیلی از همکاران من شروع میکنن پشتیبانی کردن و خیلی آهنگات خونده میشه راجع به جنبش سبز. همبستگی، همفکری، سواد.
انقلاب 57 مردم به میدان آمدند با جهالت سیاسی و در رویداد 88 مردم به میدان آمدند با آگاهی سیاسی. 7-8 ساله بودم تو کوچه پس کوچه های مشهد پامرنه فوتبال بازی میکردم. حشمت مهاجرانی فکورانه نگاه میکنه به بازی. فدراسیون فوتبال رو من هزینه کرد. روی دروازه گل! دگرگونی هم تیم ملی درست کردم. غفور گل! من باید برنده بشم. گل! هیچ موقع هم به ذهنم خطور نمیکرد که یه روز این افتخار داشته باشم مربی تیم ملی مملکتم بشم. ایران تو گروه آمریکا افتاد. بازی ایران و آمریکا 500 تا توی ویتینگ لیست بودن. دو ایران اونا میگفتن USA. We care about the person on the other side. ما مردم ایران بتونیم خودمون رو به مردم بقیه دنیا معرفی کنیم. فکری هم که داشتم توپ در دل گل بشه. دومین تماشاگر رو داشت در سراسر دنیا بعد از فینال جام جهانی همون سال. آلمان کجا بود و به کجا رسید؟ در کتاب‌های تاریخی درباره جنایت‌های حزب نازی می‌خوندیم و شخصیتی به نام هیتلر. از سقوط و شکست این سرزمین در جنگ جهانی دوم تا اردوگاه‌های مرگ و کوره‌های آدمسوزی. اهمیت حملات شیمیایی سردشت در ژوئن 1987 این بود که برای نخستین بار در تاریخ از سلاح‌های شیمیایی علیه غیر نظامیان در یک محدوده شهری استفاده شد. اولین واژه فارسی که با آن آشنا شدم درد بود. در اسلام به هیچ وجه شما مجاز نیستید به مردم معمولی حمله بکنید. مقداری معترض بود، اعتراض داشت، ولی آشوبگر نبود. هر شب انتظارشو میکشم. 10 روز توی کهرزک سخته. سنگاه یه آهن دام تو قلبان. من فقط یه اولاد از دست ندادم. اینا همشون بچه‌های منه. جمهوری اسلامی است و مجلس اسلامی است. ما هستیم که هزاران حرف نزده داریم. اگر یک نفر یک اصل قانون اساسی رو نتواند اینجا توضیح بدهد، بگم تو کشور راه انداختید، امروز این فیلم رو پخش کردید که مردم شخصیت شما رو بهتر بشناسن، اما نه اینکه کسی که نظام رو قبول نداره اونو بخوان بفرستن مجلس. اسمش خانه ملت است، نه خانه یک جناح. موافق 53 نفر، مخالف 8 نفر، ممتنع 4 نفر، اصل پنجم تصویب شد. اینجا شد که قانون اساسی توش اسم شخص اومد. تنها منتقد ولایت فقیه پدر من. اما قبول چرا ندارید آقای خامنه‌ای؟ و ایشان را به این سمت منصوب نمودم. متن تنفیذ آراء ملت توسط رهبر بزرگوار و عزیز و محبوبمان. من به عنوان رئیس جمهور در پیشگاه قرآن کریم سوگند یاد می‌کنم. سوگند ریاست جمهوری خود نمونه از اون حاکمیت دوگانه و تناقضی است که در قانون اساسی جمهوری اسلامی وجود داره. آن را به منتخب ملت پس از خود بسپارم. من فرح پهلوی در 22 مهر ماه 1317 در تهران به دنیا آمدم. داستانهایی که براتون بگم
بیش از 70 سال پیشه. زندگی من واقعا هر روز با ایرانه. از ایران ایمیل میگیرم یا باید بهشون جواب بدم یا بعضی وقتا بهشون تلفن میزنم. منو صدا کردن دیگه، منم کنار اعلیحضرت رفتم در اون اتاقا و دیگه اعلیحضرت چند نفس کشیدن، دیگه نفس آخر رو نکشیدن که خانم دکتر لوسای پیرنیا اونجا بود، حلقه‌شون رو در آورد به من داد که هنوز در دستم هست. من میخوام بگم به ایرانیانی که میرن در روز شب مهتابی بالای پشت بون میرن و توی ماه نگاه میکنن و امید دارن که در اونجا تصویری پیدا بکنن از یه نفر، من میخوام به اینا بگم این طرف اون طرف هم نگاه کنید، 2 ستاره هستن در اونجا، به اونا نگاه کنید. این 2 ستاره یکیش محمد رضا شاست، یکیش رضا شاست. هر دو اینا تا دنیاست، تا ابد در آسمان ایران خوانده رشد. شاه رهبری اوپک رو به دست گرفت. درآمد نفت در کشورهای عقب افتاده دشمن دموکراسی. صنعتی که با این فراز و نشیب‌های تاریخی به وجود اومده داره مزمحل میشه. بلا بودن نفت در ذات نفت نیست. جشن هنر شناسوندن فرهنگ غرب به شرق و شرق به غرب بود. وجود چنین جشن‌هایی در هر جامعه‌ای جزء ضرورت هاست. کوشش بر این بود که برنامه‌های متنوع از خود ایران و البته و همچنین از کشورهای دیگر گنجانده بشه. نام فستیوال که میاد، شرکت در اون فستیوال هیجان آوره. اگر شاه یک مرد عاقل صحیح الفکری بود، کار مملکت به اینجا نمی رسید و کار ما هم به این مبارزات نمی کشید که از کار خودمون بیکار بشیم و مشغول مبارزات بشیم. یکی از هولناکترین آراء سیاسی در روزگار ما نظریه ولایت فقیه. ولایت فقیه به عنوان یک مفهوم، به عنوان یک ایده، یک کلمه‌ای بود که پشتش فقط اقتدار مطلق و خشونت مطلق خوابیده بود و این چیزی نیست که دیگه در نظام‌های سیاسی آینده بتونه مشروعیت داشته باشه. مردم به دنبال رهبری در جامعه هستند که امنیت رو برای اونها بیاره، رفاه رو برای اونها بیاره، آزادی رو برای اونها بیاره، شغل رو برای اونها بیاره، مسکن رو برای اونها بیاره. این نظریه ارتجاعی مثلا حیثیت ملی ما رو برباد داد، حقانیت ملی ما رو، حاکمیت ملی ما رو نقض کرد، باعث عقب ماندگی ملت ایران شد، دیگه جایی نداره. یعنی واقعا به پایان این خط رسیدیم. اسلام را جاری می‌کنیم. سبز آری قرمز یک حزب و اون حزب الله. انا لله و انا الیه راجعون. خبر مرگ آیت الله خمینی در تاریخ 14 خرداد سال 68 پس از 9 ساعت تأخیر از رسانه‌ها اعلام شد. در آخرین هفته‌های حیات در بستر بیماری
و در شرایط غم‌انگیزی با عظمت روحی ستایش‌آمیز در ساعات متناوب سخنانی ایراد و راهنمون‌هایی فرمودند که مجموعه این تقریرات به صورت پیام زیر تدوین می‌گردد. خسته نباشید بچه‌ها، همبستگیتان بیشتر و برادریتان پایدارتر. رژه تاریخ ایران آغاز شد. سفری در تاریخ رو آغاز می‌کنیم. برای اولین بار پس از 40 سال سفر به مکانهایی که محمد رضا شاه پهلوی بعد از ترک ایران مجبور به اقامت در اونها شد. با دیدار از این مکانها در تاریخ به عقب برمیگردم و مهمترین رویدادهای زندگی محمد رضا شاه رو بررسی میکنم. و این کشور را به آیندگان خیش خواهیم سپرد. سفری پرماجرا برای شناخت مردی که ایرانی‌ها او رو با نام شاهنشاه آریامهر می‌شناسند. سلام خدمت گزارشگر من و تو. آبان ماه 98 ما رو مجبور به اعتصاب کردن بدون که خودمون دلمون بخواد. پلیس تشکیل شیفته شهر قدس مردم رو دارن میگیرن. من از کلیه کشورهای خارج خبرنگاران خواهش میکنم، ما اینترنتمون در ایران قطع شده، دارن ما رو سرکوب میکنن، دارن ما رو میکشن. رضا شاه پهلوی در مرداد 1323 در سومین سال زندگی در تبعید در ژوهانسبورگ، زمانی که فقط 66 سال سن داشت، درگذشت. تهران اون روزها با تهران امروز خیلی فرق میکنه. مردم اون روزها با مردم امروز خیلی فرق دارن. ببینید مردم همه گشاد روی بودن، رفیق بودن، انسان بودن، مهربان بودن. شهرمون شهر بود، آفتابمون آفتاب بود، سینماها سینما بودن، موزیک موزیک بود، خنده خنده بود و قلب به قلب راه داشت. ایران یک کشوری بود در خط اول جبهه جنگ سرد. ترس از نفوذ کمونیسم بسیار بسیار جدی بوده، هم در عراق پادشاهی و هم در ایران پادشاهی. عراق از یک کودتا به کودتای بعدی در حال سفر هست. صدام داشت برای جاه طلبی شخصی خودش برای رهبری جهان عرب گام برمی‌داشت. ایران نمیتونست تن به این تهدید عراق بده. در سال سیاه بعد از اشغال ایران کشور در آشوب و تباهی فرو می‌رود. گروهی مردم نادان و فریب خورده
ülkemizin rehberliği altında میپنداشتند میتوانند سر ایران را از پیکر برومند خود جدا نمایند. امروز روز آذربایجان هست. تحولات ایران بعد از جنگ جهانی اول و کودتای 3 اسفند نقطه عطف روابط خزعل با دولت مرکزی در ایران بود. بعد از روی کار آمدن سردار سپه، معادله روابط دولت و ایالت‌ها به کلی تغییر کرد و این موضوع خیلی زود حکمرانی خزعل در خوزستان را با چالش جدی روبرو کرد. رضاخان با جدیت پایان دادن به سلطه حاکمان محلی در ایران را دنبال می‌کرد و افرادی مانند شیخ خزعل را مانعی جدی برای وحدت و یکپارچگی ایران می‌دانست. با نخست وزیر شدن سردار سپه، زمان برای پایان دادن به سلطه شیخ خزعل در خوزستان فرا رسید. مراحل آموزش نیروی هوایی خیلی استاندارد بود. انقدر نیروی هوایی سریع پیشرفت میکرد که برای ما زمان کوتاه شده بود. تیم آتروجت تاج طلایی نیروی هوایی شاهنشاهی ایران. ارتش بی‌طرف نمیتونه باشه، ارتش طرف مردمه. همه متفق القول سعی در انحلال ارتش داشتن. این ارتش ساخته و پرداخته دوران طاغوت. ما باید نشون میدادیم به دنیا که ما زنده ایم. دهه 50 هواپیمایی ملی ایران به عنوان یکی از پیشروترین شرکت‌های هواپیمایی دنیا شناخته می‌شد. این شرکت با پیشرفته‌ترین هواپیماهایی که داشت در سال 54 بیش از 2 میلیون مسافر داخلی و خارجی رو جابجا کرده بود و در بین 74 ایرلاین مسافرتی رتبه دوم ایمنی پرواز رو به دست آورده بود. مطمئن هستم که مسافرین ما از امکاناتی برخوردار خواهد بود که هیچ کدوم از ایرلاین‌های اروپایی تا شاید یکی 2 سال آینده امکانش رو نداشته باشه. شهرت جهانی هما به جایی رسیده بود که نه تنها تبلیغاتش در سطح شهرهای مختلف دنیا دیده میشد، بلکه چهره‌های معروف دنیای سینما هم برای سفر به ایران هواپیمای ملی ایران رو انتخاب می‌کردند. به مناسبت ورود اولین هواپیمای ایرباس به فرودگاه مهرآباد تا پیش از انقلاب سال 57 هما به عنوان پلی مطمئن میان شرق و غرب ایران رو به مرکز ترانزیت بار و مسافر در جهان تبدیل کرده بود. این داستان عصر طلایی هواپیمایی ملی ایران هماست. یک سازمان بسیار زیبا، منزه، تمیز، شسته رفته، نو، کارهای بسیار بزرگی انجام شد. فکر میکنم اینجا دارم با مرکز صحبت میکنم. سلام، من نادر صدیقی و همکاران گروه رپورتاژ سازمان رادیو تلویزیون ملی ایران را بپذیرید. اولین سند کشف شده در مورد موسیقی میتونه باشه این مهر. شاید ما شاهد اولین ارکستر سمفونی ایرانی باشیم در تاریخ. با اولین سیستماتیزاسیون یا طبقه بندی و روشمندی در موسیقی ایرانی مواجه هستیم. دو ره مو فا دوران می فا صل لا سی دی. اوایل خبر رو از ایرانیای داخل ایران می‌گرفتیم، چون اینجوری نبود که خبر سوشال میدیایی وجود نداشت که مثلا گفتیم حالش چطوره، مثلا گفتن بعضی وقتا برای دوستاش میخونه، خوبه، حالش خوبه، زنده است، همه چی خوبه.
تا سال 1986 تماس داشتیم. یه 2-3 نفر بودیم که با گوگوش تماس تلفنی داشتیم. بعد گویمش که تلفن ایشون عوض شد و تماس ما قطع شد. اونجور که معروف شد، اینقدر از جوونی خوند و مردم میشناختنش در ایران و متاسفانه بعد از این اتفاقات افتاد چندین سال اصلا نتونست بخونه. من نمیدونم قضاوت چیست. 11مین دوره بازی‌های جام جهانی فوتبال میرفت با شرکت 16 تیم از سرتاسر جهان به میزبانی آرژانتین در یک جو سیاسی و نظامی خاص برگزار بشه. برای ایران حضور در جام جهانی مهم بود و میخواست به هر شکلی و در هر شرایطی که شده به آرژانتین بره و نخستین حضور در جام جهانی رو تجربه کنه. یک اراده ملی و موجی مثبت به بهانه بازی‌های خوب تیم ملی که هم سرمربی جوان و کارآمدی به خدمت گرفته بود و هم جوانان مستعد و خوش تکنیکی رو به اردو دعوت کرده بود، جامعه ورزش، فوتبال و میهن رو فرا گرفت تا طلایی‌ترین نسل ایران برای بار نخست راهی جام جهانی فوتبال بشه. این داستانی حقیقی از اراده پولادین ملی پوشان فوتبال و چگونگی راهیابی ایران به جام جهانی 78 آرژانتین است. ایران در جام جهانی، نخستین حضور، آرژانتین 78. شنوندگان و تماشاگران عزیز رادیو تلویزیون ملی ایران، اعلیحضرت همایون وارد محوطه تخت جمشید شدند. میهمانان جشن باشکوه تخت جمشید به طرف تخت جمشید حرکت می‌کنند. کوروش، ما امروز در برابر آرامگاه ابدی تو گرد آمده ایم. این مراسم به طور رنگی علاوه بر آمریکا که برای آلمان و فرانسه و انگلستان و برای بسیاری از کشورهای جهان پخش میشه. ضیافت رسمی شام در پیشگاه اعلیحضرتین به افتخار میهمانان عالیقدر. در واقع شما امشب میهمان میزبانی هستید که تاریخ نام دارد. خبردار شدیم که محاکمه دوم به راه. در اون دادگاه دور و برش یه سری شخصیت‌هایی هستن با یه عقده‌هایی، با یه عصبانیتی که کاملا متفاوت از این شخصیت. شما اجرا می‌کردید؟ بله. امیرعباس هویدا در مقابل یک جاهل جابر مجنونی به اسم خلخالی. مگر همه اینا زنده بشن بیان باره محکوم به اعدام. بعضی تلفن‌ها رو تو یخچال میذاره که کسی بهش دسترسی نداشته باشه. آقای رئیس، اگر بنده ترسی داشتم در ایران نبودم امروز. اگر میخواید انقلابی رفتار کنید، خب من قربانی هم تموم شد رفت. یه بحث دادگاه چرا دارید میکنید؟ اگر قربانی لازمه که بنده تسلیمم. هادی غفاری که مثل یک عقاب تشنه خون پشت سر هویدا نشسته، از قم بهش گفته بودن که کار هویدا رو بساز. پای تمام این احکام بسیار بسیار سریع آیت الله خمینی نقش داشت. صدای یه تیر اومد داخل زندان هست. این جنایت باعث شد که آینده زندگی من دزدیده بشه. 177 نفر نبودن که تمام خانواده دورشون همه نابود شد. یه لحظه تمام دنیا خراب شده بود. ماها فقط زنده ایم، میخندیم ولی خب واقعا معنیشو نمیفهمیم. کاخ آرزوها و آمال سالها طول میکشه تا ساخته بشه. ولی در یک لحظه تمامش فرو میشه. یوز پلنگ میلیون ها ساله که روی زمین پرسه میزنه و پیوندی ناگسستنی هم با میراث و فرهنگ ایران داره.
مثل پیروز. اما امروز نسل او در رقابت برای بقا در حال باخته و کارشناسانش در زندان به سر میبرند. Utterly insane story involving cheaters being used as spy proxies. It's just shocking. در قاره دیگه اما یوزپلنگ به همت آزادی متخصصانش برنده این رقابت شده. If there's too much inbreeding happening, you have the opportunity of everything just imploding. من به آفریقا آمدم تا ببینم چطور نسل پیروز رو میشه نجات داد. Don't move, do nothing. More than 60 Africans, including women and children, were killed in South Africa. Violence is not the solution. We are standing out for our rights. Kids started being imprisoned for peaceful protest. This makes no sense. با اعلام خبر کشته شدن مهسا امینی در بازداشت گشت ارشاد، یکی از بزرگترین قیام‌های مردم ایران در تاریخ معاصر کلید زده شد و نام مهسا امینی تنها طی چند روز به نماد فریاد آزادی‌خواهی ایرانیان تبدیل شد. فریادی که با شعار زن، زندگی، آزادی در گوش و کنار ایران طنین انداز شد. I was an ordinary woman. My husband became very popular among the Russian population and people asked him to participate in elections. That's how I dived into big politics. سویتلانا تیخانوسکایا، یک زن جوان و یک مادر خانه‌دار که در انتخابات سال 2020 کشور بلاروس به رهبر جنبشی علیه آخرین دیکتاتور اروپا الکساندر لوکاشنکا بدل شد. لوکاشنکا با تقلب و مهندسی آرا کرسی ریاست جمهوری را از او رو برد. وقتی مردم در اعتراض به نتایج به خیابون‌ها آمدند، او به طرز وحشیانه‌ای سرکوبشون کرد. So, you know, Iranian people, they're kind of in the same situation as Belarusians. They had rallies, they had peaceful protests, and now we have thousands of political prisoners, and we had children killed, young people killed, just because they wanted a normal life. They didn't ask for too much, they just wanted to have a normal right in a democratic world, all being repressed currently by the Islamic regime. What's your message to them, because you lived through this? سربستان، کشوری که زندگی نسل پیشینش در آشوب بود، اما دانشجویان جوان به پا خواستند و جنبش نافرمانی مدنی و مقاومت بدون خشونت رو کلید زدند. من رها اعتمادی هستم. با من همراه باشید تا ببینیم چطور مشت‌های گره کرده جوانان به نمادی برای اتحاد کشور و سرنگونی دیکتاتور آن منجر شد. تقریباً 4 ماه از بازداشتش میگذره. هر جای دنیا باشه بابت دستاورداش ستایشش میکنه. اما جمهوری اسلامی جمهوری قدغن هاست. زنداناشم پر از آدماییه که جاشون اونجا نیست. تو این چند سال توماج برای من به نماد واقعی مقاومت و مبارزه تبدیل شد. بدون من تا ته بازی تو دیدم، گرچه بی ثمر، عذرخواهی تو دیدم، من طرف دادگاه عادلم، ولی به دست ملت سلاخی تو دیدم.
یک وقت داشتی با هم صحبت میکردیم به من گفتش که من به خاطر اون شهروند یا نوجوانی که حتی پول نداره گوشی موبایل بخره، من صدای اونم، صدای این قشر از جامعه هستم و همیشه صدای قشر مظلوم جامعه بود و هست. بیش از 5 سال از دستگیری فعالان محیط زیست میگذره. تهدید، تهمت، بازجویی‌های طولانی مدت و شکنجه‌های روحی و جسمی مکرر تنها بخشی از آن چیزی است که بر اونها در زندان گذشت. تمامی بازداشت شدگان به حبس‌های طولانی مدت محکوم شدند و در این میان تنها عبدالرضا کوهپایه در اسفند 98 شامل عفو شد. من توی بند عمومی زنا با سپیده و نیلوفر آشنا شدم. اول سپیده آمد، بعد فکر کنم 2-3 هفته بعدش نیلوفر اومد. بچه‌ها همونطور که میدونید نزدیک 2 سال تو بند امنیت سپاه بودن و 8 ماه از اون کاملا انفرادی بود. بازجویی‌های خیلی طولانی داشتن. ویدئوی تیر خوردن الهه هم یکی از اونا بود. اتفاقی که بیشتر شبیه به یه فیلم ترسناک بود. مدتی بعد خود الهه به همون پیام داد و با وجود فشار نهادهای امنیتی جزئیات اون شب بی بازگشت رو به همون گفت. از همین رو به میلان سفر کردم تا تو این چند روز استرسای قبل و بعد از عمل در کنارش باشم. سلام بهتره. و با میکل میرلی مترجم ایتالیایی و روبرتا مستندساز ایتالیایی از برنامه لینه که در گرفتن ویزای پزشکی برای الهه با هم همکاری کردن ملاقات کنم. میکل وقتی که شهروندان ایرانی رو با تیر ساچمه‌ای، تیر جنگی میزدن، واکنش خودت چی بود؟ چندش همیشه به همین سادگی. شما اون شب دور میدون امام خمینی حضور داشتین؟ نمیتونم بهتون بگم چی بوده چی نبوده. بالاخره دیگه وقتی که باشه ما آماده باشیم هممون هستیم دیگه. This for me that I'm living in a democratic country was unacceptable. درسته یک زخم چشمای من ایجاد کرد ولی خب از من دختر شجاع ساخت. و در گفتگویی جزئیات اون شب تیراندازی رو از زبون خود الهه دختر ایران بشنوم. خبر خوب همیشه ایران میدیم، اصلا خبر بد معلومه. سراسر ایران میزبان کنسرتاش بود. و به عنوان یک هنرمند حرفه‌ای و نامدار در ایران امتیازهای بسیاری داشت. ولی چی میشه که رفته رفته آثارش بیش از همیشه رنگ و بوی واقعیت‌های جامعه رو میگیره؟ آب کارون رو فکر نکنید. هنر برای من منهای فرهنگ معنا نمیشه و من کار فرهنگی میکنم. کلاه ممنوع کاری ها. و حالا برای چندمین بار ترانه انقلابی میسازه که خروش روسری دربیار رو در داخل مرزهای حکومت دیکتاتوری جمهوری اسلامی به سرود هموطنهای معترضش تبدیل میکنه. یک رژیم خودکامه که مسبب شکنجه و قتل عام شد. رژیمی که به آدم ربایی سریالی متوسل شد. You can sense it that horrible things have happened here. Yes, it was very terrific. من رها اعتمادی به آرژانتین اومدم تا درباره پیامدهای آخرین نظام دیکتاتوری این کشور بیشتر بدونم. میخوام بدونم که مردم چطور به تلاش‌هاشون ادامه میدن تا اشتباهات گذشته رو جبران کنن و همینطور چطور حافظ آزادی برای نسل‌های آینده باشن. Que la única lucha que se pierde es la que se abandona.
یه حس غروری به خودم داشتم که این زخم باید بمونه. با اینکه من چشممو از دست دادم و چه شبایی و تا صبح درد میکشیدم، ولی پشیمون نیستم. چند نفر از من سوال کردن، گفتن ارزششو داشت؟ یعنی چشمتو از دست دادی؟ گفتم ارزششو خیلی داشت، بازم من میرفتم. چشممو فدا کردم برای آزادی. الانم بهش افتخار میکنم. با یک چشم هم میشه آزادی رو جشن گرفت. سلام به شبکه خوب من. این برنامه ها با این اسناد و مدارک و تصاویر بهتر از 1000 تا اپوزیسیون میتونه بر من جوان ایرانی که 40 سال عمرم رو فعلا هدر دادم در این روزگار و در این جمهوری اسلامی، مغزم بهتر خواهد کار کرد. چه خونه‌داری دارم نگاه میکنم این ویدیو رو. با اینکه توی اون دوران به دنیا نیومدم خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. واقعا اینا رو میذارین اینقدر حسرت میخورم من. ای کاش من اون زمان بودم. نسل‌های گذشته‌مون ما رو بیچاره کردن، ما رو بدبخت کردن. ازتون واقعا تشکر میکنم که تمامی اتفاقات و جنایات جمهوری اسلامی رو توی یه مستند به نمایش گذاشتید. واقعا اینقدر بغض گلومو گرفته که نمیتونم حرف بزنم. چه تمدنی داشتیم، از کجا و کجا رسیدیم الان. واقعا متاسفم واسه نسل‌های گذشته. واقعا لازمه تشکر کنم از شبکه من و تو به خاطر اطلاع رسانی و فرهنگ‌سازی که داره انجام میده که باعث شده طرز فکر مردم و جامعه عوض بشه. فقط با دیدن این صحنه‌ها آدم اشکش در میاد. تازه فهمیدم که شاه چه خدمتایی کرد، چه کشوری درست کرده بود که 20 سال هیچ کسی جرئت نمی‌کرد بهش نزدیک بشه. داشتم مستند رضا شاهو نگاه می‌کردم، خیلی ناراحت شدم. رژه تاریخ رو نگاه می‌کردم که واقعاً بغض تمام وجودم رو گرفته و کلی گریه کردم. نمیدونم چی بگم. ممنون از شبکه خوبتون بابت برنامه‌ها و مستندات زیبا و آموزنده‌ای که می‌گذارید. ما که در سایه خورشید معذب بودیم، چشممان کور که لایق همین شب بودیم.